نازل چند منظوره مگاپول سایز 50 سومین محصول نوآور جدید در سال 1403 که شرکت میرآواریان معرفی میکنه. تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. با توجه به درخواست بسیاری از دوستان عزیز فعال در صنعت استخر و اسپا، نازل سایز 50 چند منظوره مگاپول توسط شرکت میرآواریان تولید شده و به بازار عرضه میشه به راحتی داخل تمامی لوله‌های سایز 50 پی 16 از هر برندی توی بازار خیلی راحت نصب میشه با چسب و میتونیم از اون استفاده بکنیم و دیگه دغدغه آببندی رو نداریم. 100% این نازل‌ها داخل لوله آببند هستند و نیازی به چالش دنده و دنده‌های روپیچ نداریم. به راحتی از این نازل میتونیم استفاده کنیم توی پروژه ها. مثل نازل‌های چند منظوره سایز 63 مگاپول، این نازل‌ها در دو نوع دهش دیواره و گرمایش از کف تولید میشن. به راحتی همونطور که گفتم داخل لوله سایز 50 پی 16 چسب میخورن. نیازی به استفاده از پرایمر توی اونها نداریم و نکته مهم این هستش که در پوش هم در این نازل ها موجود هستش و هر موقع بخوایم یک نازل رو کور بکنیم خیلی راحت میتونیم از در پوش استفاده کنیم. دو تا ویژگی منحصر به فردی که این نازل ها برای ما ایجاد میکنه این هستش که یک، سطح مقطعی که اینجا داریم میبینیم به صورت کروی شکل هستش. علاوه بر این که داخل تمامی لوله ها با هر برندی خیلی راحت قرار میگیره، نیاز به هیچ گونه اتصالی نداریم، نیاز به هیچ گونه سردنده یا داخل دنده نداریم که بخوایم داخل لوله چسب بکنیم. این نکته خیلی مهمه. و مورد بعدی این هستش که این سطح باعث میشه که نازل بتونه داخل لوله حرکت بکنه و برای سطوح شیبدار هم این نازل رو نصب بکنیم. و نکته مهم بعدی این هستش که اگر من این گوی رو در بیارم، داخل این نازل همین قسمتی که میبینی سایز دنده 1 اینچ هستش. به راحتی به سرشدنگی های UPVC 1 اینچ میتونیم وصل بکنیم، از شلنگ 1 اینچ استفاده بکنیم، مابقی نازل ها رو با درپوش کور بکنیم و برای مصارفی مثل آبیاری باغ از اون استفاده کنیم. اگر دقت بکنید ظاهری که این نازل داره به خصوص برای نازل های جت جکوزی خیلی جذاب و چشم نوازتر هستش که اگه این نازل رو ما توی جکوزی کار بکنیم و همینطور جنسش همونطور که گفتم از ABS هست، داخل لوله های سایز 50 پی 16 UPVC از هر نوع برندی چسب میشه و در 3 رنگ آبی روشن، آبی تیره و سفید موجود هستند.